سرپرست گویندگان معصومه احسانی. من پپا خوکه هستم. اینم برادر کوچیکم جورج. اینم مامان خوکه و اینم بابا خوکه. پپا خوکه. سکسکه. پپا، جورج، مامان و بابا دارن صبحانه میخورن. امروز یه روز زیبا و آفتابیه. پپا و جورج خیلی دلشون میخواد برن توی باغچه و بازی کنن. مامان میتونیم بریم بیرون بازی کنیم؟ وقتی صبحونتون رو تموم کردید میتونید برید بیرون بازی کنید. جورج، اینقدر آب میوه تو تند نخور. جورج آب میوه‌اش رو خیلی سریع خورد و حالا سکسکش گرفته. حالا میتونیم بریم بیرون بازی کنیم مامان؟ نه تا وقتی که سکسکه جورج بند بیاد. اما سکسکه جورج خیلی خوبه مامان، مگه نه جورج؟ بسیار خوب، میتونید برید بیرون بازی کنید، اما مراقب جورج پپا و جورج خیلی بازی کردن تو باغچه رو دوست دارن. جورج من توپو پرت میکنم تو برو اونو بگیرش. جورج بس دیگه سکسکه نکن. جورج حالا تو توپو برای من پرت کن، من میگیرمش. اوه خدای من، سکسکه های جورج داره بازی رو خراب میکنه. جورج من میدونم چجوری میشه سکسکه رو درمان کرد. کاری که میگم و انجام بده. روی سر و شکمتو مالش بده. خوبه، حالا دیگه سکسکه نمی کنی. ظاهراً درمان پپا برای سکسکه جواب نداده. جورج تو حتما اشتباهی این کاری کردی. من یه روش دیگه هم برای درمان سکسکه بلدم. اول روی یکی از پاهات 3 بار بالا و پایین بپر. بعدیشم دستاتو تکون بده و زبونتو در بیار. اینجوری دریش بیار. حالا چشماتو ببند و 3 بار سری دور خودت بچرخ. 3 بارا. روش درمانی جدید پپا هم بی نتیجه بود. جورج هنوز داره سکسکه میکنه. فهمیدم. برای درمان سکسکه باید به خوک بیمار شوک وارد بشه. جورج من میخوام تو رو بترسونم، اما باید یادت باشه که این فقط یه بازیه تا سکسکت بند بیاد. یادت باشه که این یه ترس الکیه ها. خب بی جنبه. پپا تو نباید با جورج اینجوری رفتار کنی، اون خیلی کوچیکه. معذرت میخوام مامان، فقط میخواستم سکسکه جورج رو بند بیارم. سکسکه جورج بند اومده. بابا خوکه با 2 تا لیوان آب میوه داره میاد. جورج اگه اینقدر تند بخوری دوباره سکسکت میگیره. من مثل جورج کوچیک نیستم، میتونم آب میوه‌مو هر چقدر که میخوام تون بخورم.
مجری طرح مؤسسه رادین، تهیه و تولید مؤسسه هنری آموزشی وسماوا، باندومیکس پویا صفا، مترجم مسعود وفایی، با گویندگی آیلا صاحبجان، معصوم احسانیان، وحید طبیب، نگین گیوچی، داریا خلعتوری، حسین مردانشاه.